تنگتر کرد. دیگه راه برگشتی هم نبود. هر تیری که میزنید باید یه جنازه تحویل بدید، از دست دشمن در بیارید. درود بر شما، اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. امروزم با یک روایت فوق‌العاده هیجان انگیز و پر از لحظات مخاطره‌آمیز از یکی از دلاورای تیپ 65 نوهد پیش شما اومدم. یک روایتی که تا به امروز شاید هیچ جا ازش ویدیویی ساخته نشده و زاغ مدیا برای اولین باره که داره در مورد اون یک ویدیو رو میسازه و منم سعی میکنم طبق معمول همیشه با همون هیجان خاص و اون جوری که باید و شاید این روایت رو براتون بیان بکنم. پس تا آخر این ویدیو حتما همراه من بمونید چون مطمئنم که ازش لذت میبرید. ولی اگر تا به امروز کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنید تا از محتواهای آینده ما و ویدیوهای هیجان انگیز آیندهمون مطلع بشین. خداوکیلی لایک هم فراموشتون نشه. و اما طبق معمول همیشه من این روایت رو از زبان خود این دلاور وطنمون براتون بیان میکنم تا بتونید لحظه به لحظه هر اتفاقی که ایشون از سر گذرونده رو توی ذهنتون تصویر سازی بکنید. پس یه نفس عمیق بکشین و با من وارد این روایت فوق‌العاده جذاب و هیجان انگیز بشید. ایشون روایتشون رو اینطور شروع میکنن، میگن که آذر ماه سال 1363 بود. کل تیپ های لشکر 23 توی کردستان مستقر شده بودن. یه سری از گردان ها وظیفهشون این بود که منطقه رو پاکسازی کنن، یه سری دیگه هم ثابت توی پایگاه ها مونده بودن و از اون مناطقی که دستمون بود مراقبت میکردن. گردان 172 به فرماندهی سروان بیژن پارسا هم یکی از همین گردان ها بود که منم جزءش بودم. توی یکی از همین روزهای آذر ماه گردان ما رو فرستادن واسه یه عملیات به بانه. اونجا حسابی با دشمن درگیر شدیم، درگیری هایی که 3 روز تمام طول کشید. بعد از اون نبرد طولانی و نفسگیر واقعا نیاز داشتیم که استراحت بکنیم و دوباره جون بگیریم. داشتیم برمیگشتیم به مقر خودمون توی سردشت که یهو به همون دستور رسید که قراره یه عملیاتی توی نقطه مرزی سردشت انجام بشه و همه نیروهای گردان باید خودشون رو برسونن اونجا. فرمانده به خاطر اینکه بچه‌ها خیلی خسته بودن اصلا دلش نمیخواست که گردان رو بفرسته. هی میگفت بچه‌ها باید تجدید قوا کنن، نیاز به استراحت دارن. ولی خب چون بقیه گردان‌ها جاهای دیگه درگیر بودن چاره‌ای نبود جز اینکه ما بریم اونجا. خلاصه به محض اینکه رسیدیم مقر با چند تا تویوتا راه افتادیم سمت منطقه‌ای که گفته بودن. قرار بود نزدیکی‌های شهر ربط و منطقه عمومی سردشت درست روی مرز ایران و عراق عملیات بشه. یه قرارگاه عملیاتی هم توی ارتفاعات نزدیک ربط با حضور ارتش و سپاه درست کرده بودن. ما با ماشین تا نزدیکی‌های قرارگاه رفتیم، اما چون مسیرش خیلی ناهموار بود بقیه راه رو باید پیاده میرفتیم. تقریبا ساعت 7 غروب بود و هوا دیگه تاریک شده بود که رسیدیم اونجا. اگر از ویدیو دارید لذت میبرید حتما همین الان لایکش کنید. شهید محمود کاوه فرمانده اون قرارگاه بود. سرهنگ گلستانه جانشین وقت تیپ 2 لشکر 23 و یه تعدادی دیگه اونجا بودن. ما رو توی جریان نقشه عملیات گذاشتن و گفتن که باید با مشارکت 2 تا گردان از سپاه بریم توی ارتفاعات تالش درست روی نقطه صفر مرزی ایران و عراق عملیات انجام بدیم و منطقه رو از دست دشمن در بیاریم.
طرح عملیاتی اینجوری بود که ما همراه اون 2 تا گردان بریم روی ارتفاعات مورد نظر که کاملا مشرف بود به یه سری روستاهایی که دست دشمن بود. برنامه این بود که اونجا مسلط بشیم، امنیت رو برقرار کنیم تا بقیه گردانا بتونن برن توی روستاها رو منطقه رو پاکسازی بکنن. قبل از اینکه راه بیفتیم سمت ارتفاعات تالش، فرمانده گردان ما یعنی همون بیژن پارسا رو کرد به محمود کاوه و سرهنگ گلستانه و خیلی جدی بهشون گفت ببینید نیروهای من خستن، من نهایتا تا 24 ساعت میتونم اینا رو در اختیار قرارگاه بذارم. بعد از 24 ساعت باید کار پاکسازی تموم شده باشه تا بچهای من بتونن برگردن و تجدید قوا کنن. اگر بیشتر از این طول بکشه با توجه به اون عملیات سنگینی که قبلش داشتن و این مسیر طولانی که باید برگردن دیگه رمقی واسه جنگیدن براشون نمیمونه و احتمال اینکه گردان آسیب جدی ببینه خیلی زیاده. محمود کاوه و سرهنگ گلستانه هم شرایط رو درک کردن و قبول کردن. پارسا یه تصمیم دیگه هم گرفت، گفت من 2 تا دسته از نیروهام رو به عنوان نیروی احتیاط پیش خودم نگه میدارم. اون لحظه شاید ما زیاد متوجه اهمیت این کارش نشدیم، ولی بعدا فهمیدیم که چه زیرکی و چه درایتی به خرج داده. خلاصه بعد از هماهنگی فرمانده ها وقت رفتن شد. سروان پارسا، محمود کاوه و سرهنگ گلستانه موندن توی همون قرارگاه. ما راه افتادیم. ترکیبمون هم اینطوری بود: 2 تا گروهان کامل از گردان ما به اضافه بقیه اون گروهانی که نصفش رو پارسا نگه داشته بود. همراه با 2 تا گردان از سپاه تقریبا ساعت 8 شب بود که زدیم به دل کوه. فرماندهی نیروهای اعزامی با سروان مصطفی اصلانی بود که جانشین پارسا محسوب میشد. فرماندهی یکی از گروهانا هم با من بود. تجهیزات لازم رو برداشتیم و چند تا از محلی‌ها که منطقه رو مثل کف دست میشناختن همراه ما اومدن. قرص ماه کاملا توی آسمون معلوم بود و همه جا مثل روز روشن شده بود. تمام ارتفاعات پوشیده از برف بود و یه سرمای استخونسوزی توی منطقه حاکم بود که نگو. واقعا سرما به مغز استخونمون میرسید. ما واسه اینکه بتونیم سریعتر برسیم به هدف و سنگین نشیم لباسای گرم زیادی نپوشیده بودیم. فقط یه اوورکوت معمولی تنمون بود. بچه‌های سپاه هم وضعیتشون مختلف بود. بعضیاشون لباسای مناسب پوشیده بودن، بعضیاشون هم اصلا نداشتن. حتی یه تعدادیشون به جای پوتین کتونی پاشون کرده بودن. ارتفاعات رو یکی پس از دیگری رد می‌کردیم. از هر مسیری که میشد میرفتیم. دامنه، یال، خط و رس، شیار. البته چون مهتاب بود پیدا کردن مسیر یه نمه راحت تر شده بود. بالاخره بعد از 8 ساعت پیاده روی سخت و نفسگیر و تحمل اون سرمای وحشتناک کوهستان رسیدیم به ارتفاعات تالش. اونجا فقط یه سری درخچه های کوچیک وحشی به صورت پراکنده دیده میشد و تک و توک درخت بلوط اونجا بود. بچهای سپاه گفتن ما میریم نیروهامون رو میذاریم روی نقاط مرتفع و نوک قله. اونا رفتن بالا و ما هم یکم پایینتر روی یال مستقر شدیم. هوا وحشتناک سرد بود. بچه‌ها داشتن از سرما میلرزیدن، ولی خب واسه اینکه جامون لو نره جرئت نداشتیم آتیش روشن کنیم. با هر بدبختی و مشقتی بود تا صبح اون سرما رو تحمل کردیم. توی اون وضعیت بیشتر از همه سروان اصلانی اذیت شد. بنده خدا اوورکوتش لایه داخلی آستر نداشت، ولی واسه این که روحیه نیروها خراب نشه لام تا کام حرف نمیزد بنده خدا و خم به ابرو نمی آورد. اگر هر کس دیگه جای اون بود نمیتونست توی اون سرما دووم بیاره. نماز صبح رو خوندیم و همین که خورشید طلوع کرد تازه فهمیدیم که چقدر گرسنه و تشنه شدیم. ما بچه‌ها هرچی آب داشتن توی مسیر رو قبل از رسیدن به ارتفاعات خورده بودن. از اونجایی هم که باید خیلی سریع خودمون رو به ارتفاعات میرسوندیم وقت نکرده بودیم چیزی برای خوردن و آشامیدن همراه خودمون برداریم. وضعیت بچه‌های سپاه هم بهتر از ما نبود. اونا هم با عجله اومده بودن و آذوقه‌ای نداشتن. ترکیب گرسنگی و تشنگی و اون سرمای استخوانسوز کوهستان فشار وحشتناکی رو به همه ما می آورد، مخصوصا که خستگی عملیات قبلی هم هنوز توی تنمون مونده بود.
داشتیم با این بدبختی‌ها دست و پنجه نرم می‌کردیم که ساعت 9:30 صبح یهو درگیری شروع شد. اولش آتیش دشمن بیشتر روی قله و محل استقرار بچهای سپاه بود. طبق نقشه قرار بود بقیه گردانا از راه‌های دیگه بیان برای پاکسازی، اما از مرکز به ما بیسیم زدن که اونا توی کمین دشمن گرفتار شدن، نتونستن برسن به روستا و مجبور شدن عقب نشینی بکنن. دشمنم که داشت یه ریز شلیک میکرد. وقتی مطمئن شد پشتیبانی نداریم و کسی به دادمون نمیرسه، حلقه محاصره رو تنگتر کرد. دیگه راه برگشتی هم نبود. بهترین کار این بود که همون بالا بمونیم و مقاومت بکنیم. وضعیت توی سنگرهای بچهای سپاه خیلی بدتر شده بود. تعدادی از اون پاسدارا و بسیجی‌ها یا شهید شده بودن یا مجروح شده بودن. حدود ساعت 2:30 بعد از ظهر بود که فرمانده‌های گردانای سپاه اومدن پیش ما. حال روز خوشی نداشتن. گفتن ما دیگه نمیتونیم ادامه بدیم. بچه‌هامون دارن یا شهید میشن یا مجروح. امکانات زیادی هم برامون باقی نمونده دیگه. نیروهای مردمی هم زیاد حرفشنوی ندارن. شما بیاین کمک ما. همون موقع به سروان اصلانی گفتم جناب سروان، من احتمال میدم اگر شب رو همینطوری اینجا بمونیم دشمن میاد وسط ما و بچهای سپاه قیچی میکنه و بین ما قرار میگیره. از یه طرف ما رو میزنه، از یه طرف هم بچهای سپاه رو میزنه. اصلانی سریع با پارسا تماس گرفت و گفت دشمن میخواد نردبونی عمل کنه و ارتباط ما رو قطع کنه. اگر این کارو بکنن تلفات زیادی میدیم ها. اجازه بدین ما بریم پیش بچهای سپاه ادغام بشیم تا از یه نقطه با هم بجنگیم. پارسا هم سریع قبول کرد. سریع نیروها رو جمع و جور کردیم و رفتیم پیش بچهای سپاه. اونا هم وقتی ما رو دیدن انگار جون تازه گرفتن. اینجا بچهای سپاه پیشنهاد خیلی خوب دادن. گفتن آقا فرماندهی کل نیروها رو به سروان اصلانی واگذار بکنیم. بهش گفتن شما هدایت رو به عهده بگیر، چون این نیروهای مردمی به حرف ما که گوش نمیدن. به دستور سروان اصلانی نشستیم با تک تک بچهای بسیج و سپاه صحبت کردیم. بهشون گفتیم تو رو خدا بلند نشین، تا سرتون رو بیارید بالا با قناصه میزننتون. قبل از اینکه ما بیایم چند تا از بچه‌ها همینطوری شهید شده بودن. از طرف دیگه هم مشکل مهمات داشتیم و نمیدونستیم این درگیری چند روز طول میکشه. بهشون گفتیم شاید 2-3 روز اینجا موندگار باشیم. باید جوری تیراندازی کنید که مهمات کم نیاریم. هر تیری که میزنید باید یه جنازه تحویل بدید. فقط وقتی که اومدن بالا و درگیری تن به تن شد شلیک کنید. تیراندازی بی هدف و رگباری نداریم، ممنوعه. دشمن انقدر به ما نزدیک شده بود که صدای حرف زدنشون رو به وضوح داشتیم میشنیدیم. حتی با شنیدن صداشون میخواستیم نارنجک پرت کنیم سمتشون، ولی چون دید نداشتیم و کسی رو نمیدیدیم منصرف شدم. مشکل بزرگ این بود که بیشتر بسیجی‌ها و سربازایی که همراهمون بودن تجربه جنگای این مدلی رو نداشتن. آموزش کافی ندیده بودن که پیاده روی طولانی توی برف و سرمایه شدید هم کلافه‌شون کرده بود و باعث میشد یا تیراندازی کنن یا تمام قد بلند میشدن و همون لحظه بود که تک تیراندازای دشمن میزدنشون. سنگر درست حسابی هم که نمیتونستیم درست بکنیم اونجا. پشت هر سنگ و کلوخی که گیر می آوردیم پناه میگرفتیم. از ساعت 6 عصر بود که درگیری‌ها شدت گرفت. من و سروان اصلانی کنار هم بودیم که یهو یه گوله آرپیجی درست خورد بالای سرمون و منفجر شد. خدا رحم کرد که ترکشاش ما رو نگرفت. توی همون هیاهو یهو به اصلانی گفتم بیا نصب کنیم، اگر تونستیم این نیروها رو سالم از محاصره نجات بدیم با پول شخصی خودمون یه گوسفندی چیزی قربونی کنیم. اونم قبول کرد. با احتیاط کامل بین نیروها میچرخیدیم و سرکشی میکردیم تا کسی بی جهت شلیک نکنه و مهمات هدر نره. دشمن لحظه به لحظه نزدیکتر میشد و حلقه محاصره رو کامل کرده بود. کار به جایی رسید که جنگ روانی را انداخته بود. گاهی با بلندگو و گاهی هم با داد و فریاد به ما ناسزا میگفتن. شروع کردن به توهین کردن تا رگ غیرت بچه‌ها به جوش بیاد و تحریکشون بکنن که برای جواب دادن از سنگرها بیان بیرون و خودشونو نشون بدن. تقریبا به 100 متری ما رسیده بودن، اما چون ما روی ارتفاع بودیم و به اونا مسلط بودیم جرئت نمی‌کردن اون چند متر آخر رو بیان بالا. وضعیت خیلی بحرانی و خطرناک بود. دور و برمونم
پر شده بود از شهید و مجروح. وقتی این وضعیت وخیم محاصره رو به سروان پارسا گزارش دادیم، اون به شدت عصبانی شد و سریع به مسئولای قرارگاه اعتراض کرد. آقا چرا یه فکری واسه نیروهای احتیاط و پشتیبانی نکردید شما؟ پارسا وقتی دید اوضاع داره اینطوری پیش میره، اومد به همه گفتش که آقا من خودم میرم این 3 تا گردان رو نجات میدم. فرمانده سریع باش مخالفت کردن و گفتن آقا این کار شدنی نیست، میری شکست میخوری. اما اون با شجاعت پای حرفش ایستاد و گفت من این کار رو انجام میدم. ما اون بالا زیر فشار سنگین بودیم. تمام تلاشمون هم این بود که بچه‌ها رو کنترل کنیم تا تیراندازی نکنن و جامون لو نره. توی همین گیرودار دیدیم که یکی از بسیجی‌ها رفته جلو و جلوی خاکریز ایستاده. سریع خیز برداشتم و سمتش تا برش گردونم عقب. وقتی به اون رسیدم دیدم یه جوون 16-17 ساله است که تک تیرانداز دقیقاً خورده وسط پیشونیشو شهید شده. از اون بالا پیکرشو برداشتم و بردم پیش بقیه شهدا. با این حال فرمانده‌های سپاه خیلی از ما تشکر میکردن که تونسته بودیم بچه‌ها رو مدیریت کنیم و تحت فرمانمون بگیریم، چون همین کنترل باعث شده بود که تلفاتمون نسبت به ساعت‌های اولیه خیلی کمتر بشه. درگیری‌ها همینجوری ادامه داشت تا حدود ساعت 1 بامداد سروان پارسا تماس گرفت و به ما گفتش که داریم میایم پیش شما. ما که میدونستیم منطقه چقدر آلوده است و اوضاع چقدر خرابه گفتیم نیایید آقا، نیایید اینجا درگیری خیلی شدیده، خطرناکه. اما اون قبول نکرد. هرچی من و اصلانی اصرار کردیم که ما اینجا مقاومت میکنیم و مشکلی نیست، فایده نداشت. پارسا نیروهای احتیاط و برداشت و راه افتاد. به ما گفت شما فقط هر وقت که من گفتم ارتفاع رو تخلیه کنید و بیاید پایین. من یه دالون آتیش درست میکنم، شما از وسط اون دالون بیاید پایین تا گردان رو از تو محاصره در بیاریم. بعد از تماس پارسا همه ما نگران بودیم. نظر جمع این بود که چون منطقه دست دشمنه، پارسا حتما توی کمین گیر میکنه و نمیرسه. اما برخلاف تصور ما، تمام حواس دشمن به ما بود که ما روی ارتفاعات بودیم و میخواستن که با پشتیبانی آتش عراقی‌ها ما رو بزنن. اصلا فکرش هم نمیکردن که توی اون ساعت شب با اون شرایط جوی نامساعد اصلا کسی جرأت کنه از پایین به کمک ما بیاد. تازه اونجا بود که فهمیدیم پارسا از همون غروب که ما محاصره شدیم حرکت کرده بود. پارسا و نیروهاش ساعت 3 صبح خودشون رو به پای ارتفاع رسوندن و مستقر شدن. با یکم حجم آتش سنگین و ناگهانی مسیر رو یهویی باز کردن و یه دالون امن ایجاد کردن. بعد تماس گرفت و گفت بیایید پایین. درگیری کم و بیش ادامه داشت و دشمن همچنان داشت دیوانه وار روی مواضع ما آتش میریخت. اما راه نجات باز شده بود. نیروهای دشمن که سرگرم زدن ما بودن با دیدن نیروهای پارسا و حجم آتشی که یهو از پشت سر و پهلو به سمتشون داشت میومد وحشت کردن. اونا فکر میکردن که خودشون محاصره شدن. همین ترسشون هم باعث شد دست پاششن و پا به فرار بذارن و از منطقه عقب نشینی بکنن. اگه ویدیو رو دوست داشتی بفرست واسه بقیه هم اونا هم ببینن. با پایان این درگیری‌ها باز شدن راه دستور حرکت صادر شد. ما هم آماده شدیم که مثل بقیه از ارتفاعات سرازیشیم پایین که فرمانده‌های سپاه سراسیمه اومدن پیش ما و گفتن نیروها همه رفتن پایین و کسی نمونده. شهدا و مجروحین اینجا همینجوری موندن، الان چیکار کنیم؟ بلافاصله با پارسا تماس گرفتم و کسب تکلیف کردم. صدای محکم و بغض‌آلودشو شنیدم که گفت یه دونه از این لاله ها نباید جا بمونه، هر طور شده همه رو بیارید پایین. کار خیلی سختی بود، رمقی برای کسی نمونده بود. 48 ساعت بیخوابی و گرسنگی همه رو از پا انداخته بود. با این حال هر طور بود تعدادی از سربازای باقی مونده رو جمع کردیم و کیسه خواباشون رو گرفتیم و پیکر هر شهیدی رو داخل یک کیسه خواب گذاشتیم و اسمش رو روش نوشتیم. دستور دادیم هر 2 تا سرباز یه شهید رو هم کنن و هر 2-3 نفر هم زیر بغل یه مجروح بگیرن و برن پایین. نکته جالب غرورآفرین اینجا بود که بچهای تیپ 23 یعنی نیروهای مخصوص ارتش حتی یه نفرشون هم شهید نشده بود. انگار که نشون از ورزیدگیشون بود. یعنی انقدر آموزشاشون دقیق بود و انقدر بلد کار بودن که اصلا اتفاقی براشون نیفتاده بود.
همگی آماده رفتن شدیم. از یه راهی اومده بودیم که دستخولی و با همون تجهیزات سبک هم بالا رفتن و پایین اومدن ازش مصیبت بود. حالا حساب کنید که باید ما اون جنازه اون شهدا و اون مجروحین هم با خودمون می آوردیم پایین. مسیر کوهستانی و صعب العبور، سرمای استخوانسوز ارتفاعات و ضعف ناشی از گرسنگی و تشنگی سختی کار رو واقعاً 1000 برابر میکرد. وضعیت خیلی عجیبی بود. بعضی از بچه‌ها اونقدر خسته و مستعصل شده بودن که حتی توان حمل اسلحه و خمپاره‌شون رو هم نداشتن. اونا رو ول میکردن و تل و خورون میرفتن پایین. عده‌ای حتی نای قدم برداشتن هم نداشتن و گوشه میافتادن. بسیاری از همون بسیجی‌ها و نوجوان و جوان بودن که واقعا با دیدن اون شرایط سخت امید زنده موندن رو از دست داده بودن. حتی بعضی از فرمانده‌های جوان سپاه با دیدن این صحنه‌ها گریه میکردن. به ما میگفتن اینا امانتن دست ما خودمون دیگه نمیکشیم. چه انتظاری داریم واقعا باید داشته باشیم از این بچه‌های کوچیک؟ توی مسیر دیدم بچه‌ها از شدت خستگی یکی دو تا از کوله‌های نارنجک تفنگی رو روی زمین انداختن. دلم نیومد این سلاح بیفته دست دشمن. اونا رو برداشتم و گذاشتم توی کولم. سر راه هم 3-4 تا قبضه اسلحه هم دیدم که روی زمین ول شده بود. اونا رو هم با وجود سنگینی بار برداشتم. هنوزم اسلحه روی زمین بود که اونا رو دادم به تعدادی از بچه‌های تیپ 23 که آمادگی بدنی بهتری داشتن. با همه خستگی و گرسنگی سنگینی تفنگا امونمون رو بریده بود، اما غیرتمون اجازه نمیداد اسلحه رو جا بذاریم. سرانجام پس از تحمل مشقات طاقت فرسا و نفسگیر از اون ارتفاعات اومدیم پایین. تقریبا ساعت 5 صبح بود که رسیدیم به مواضع سروان پارسا و نیروهاش. اونجا همه از ما استقبال کردن. پارسا همینطور به نیروهایی که نجات پیدا کرده بودن از محاصره نگاه میکرد. بی اختیار اشک شوق میریخت. ما با دیدن اون تازه فهمیدیم که چه کار بزرگی کرده. با وجود آلودگی منطقه به دشمن و وضعیت جوی وحشتناک اون جونش و کف دستش گذاشته بود که برای نجات ما بیاد. وقتی که ما را دید پرسید همه شهدا و مجروحین رو آوردین؟ گفتم آره همه رو آوردیم، ولی بچه‌ها دیگه بریدن، اصلا نمیکشن. پارسا بلافاصله با قرارگاه تماس گرفت و با تحکم گفت به محض اینکه صبح شد بالگرد رو بفرستین تا مجروحین و شهدا رو ببره عقب. تا روشن شدن کامل هوا یه ذره دیگه هم پیاده رفتیم تا به نقطه‌ای رسیدیم که امکان فرود بالگرد وجود داشت. با طلوع آفتاب صدای ملخ بالگردا امید توی دلمون رو زنده کرد. 4 فروند بالگرد 214 اومدن و شهدا و مجروحین رو بردن عقب. تعدادی از مجروحین هم که جراحت سطحی داشتن لنگون با بقیه نیروهای خودشون به بهداری رسیدن. حدود ساعت 11 صبح بود که رسیدیم قرارگاه. بچه‌ها که 48 ساعت بود لب به غذا نزده بودن، انقدر گرسنگی و ضعف داشتن که به هر چی که میرسیدن رحم نمیکردن. صحنه دردناکی بود. عده‌ای از تامونده غذاها رو نون خشکا و کپک زده‌ها که با ولع می‌خوردن و هر چی آب می‌دیدن همونجا سر می‌کشیدن. مسئولین قرارگاه که کوتاهی کرده بودن از شدت شرمندگی روشون نمیشد با نیروها روبرو بشن و خودشون رو قایم میکردن. تمام نیروها و فرمانده‌ها اذعان داشتن که اگر لطف و عنایت خدا نبود و درایت سروان بیژن پارسا نبود، هر 3 تا گردان قتل عام میشدن. تدبیر اون بود که با نگه داشتن نیروهای احتیاط و اون تصمیم ناگهانی و شجاعانش برای شکستن محاصره درس بزرگی شد تا توی عملیات‌های بعدی با برنامه‌ریزی دقیق‌تری عمل بکنن نیروها. در نهایت سروان بیژن پارسا به دلیل رشادتی که خودش نشون داد کلی مورد تقدیر قرار گرفت از طریق مسئولین و درجهش هم ارتقا پیدا کرد. اما برسیم سراغ معرفی راوی این روایت جذاب و شنیدنی. بریم سراغ معرفی این دلاور نیروهای مخصوص، کسی که تا تونسته برای این آب و خاک و برای میهنش زحمت کشیده. امیر سرتیپ دکتر محمد رضا قرایی آشتیانی. امیر سرتیپ دکتر محمد رضا قرایی آشتیانی از فرماندهان برجسته و از نخبگان ارتش
ایران زمینه و در تاریخ 22 بهمن 1358 ایشون وارد دانشکده افسری میشه و پس از پایان تحصیلات در سال 1361 و طی دوره مقدماتی توی مرکز پیاده شیراز به لشکر 23 نیروهای مخصوص یا همون نوحد منتقل میشه. ایشون با پشتکار و توانمندی بالا، دوره‌های سخت و تخصصی متعهدی نظیر نوحد، نیروهای ویژه هوابرد، چتربازی، رنجر، اسکی، قواسی و کوهستان رو با موفقیت پشت سر میذاره. اون خدمت میدانی خودش توی گردان 172 تیپ 2 لشکر 23 و تحت فرماندهی بیژن پارسا آغاز میکنه و توی درگیری‌های بسیاری علیه گروهک‌های دشمن و ارتش رژیم بعث عراق در مناطق مختلف عملیاتی حضور بسیار پررنگ، فعال و تاثیرگذاری رو داشتن. تجربیات گرانبها توی میدان نبرد از ایشون در کنار شجاعت، خردمندی و جسارت در فرماندهی آخرش سبب میشه تا در سال 1363 با دستور مستقیم فرمانده وقت نیروی زمینی امیر سپهبد شهید علی صیاد شیرازی به همراه 5 نفر از زبده ترین افسران ارتش مأموریت پیدا بکنن تا دانشکده افسری رو راه اندازی بکنن. هدف از این انتقال تجربه جنگی، ارائه آموزش‌های کیفی به دانشجویان و اهتمام در پرورش نسل جدید از افسران شجاع برای تداوم و توسعه منابع انسانی ارتش بود. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین و من تونسته باشم نظر شما رو جلب کرده باشم. حتما برای من بنویسین که واقعا چقدر رضایت داشتید از این ویدیو. من واقعا نمیخوام بگم که برای من کامنت های زیادی بذارید، ولی واقعا این کامنت ها و این لایک های شما هم به من خیلی روحیه میده و هم به من کمک میکنه که این ویدیو بیشتر به مردم نشون داده بشه. پس با حمایت های خودتون حتما من رو همراهی بکنید تا من بتونم ویدیوهای بهتر و ویدیوهای جذابتری رو به شما ارائه بکنم. حتما برای من بنویسین که آیا تیمسار قرایی رو میشناختین یا از طریق ما با ایشون آشنا شدین. حتما برای من بنویسین که واقعا رضایت داشتید از این ویدیو یا نه. اینجا زاغ مدیاست و من هم خاک پای تک تک شما جلال هستم.